عشق یعنی این که من کسی رو بیشتر از خودم دوست داشته باشم، حاضر باشم همه هستیمو فداش کنم، زیادی با یاد و خاطره او گرم بشم و اگر رابطم با او مختل شد دچار یأس و نفرت بشم. این میدونید خیلی چیز غلطی. کی گفته اصلا زن و شوهر اینجوری باید با هم دیگه وابسته باشن؟ بله این دو نفر به هم دیگه عاشق بودن و بله با عشق شروع کردن. حالا اومده خونه آقا میبینه خانوم نگاه نمیکنه. خانوم تو چرا من نگاه نمیکنی؟ ما برای هم دیگه برای قش بکنیم. میگه خب من سرم درد میکنه. تو سرت درد میکنه منو میبینی سردردت یادت نمیره؟ تو عاشق من نیستی؟ عجب انسان منفوری هستی. تو تا همین الان معشوق من بودی اما از چشمم افتادی. بعد از چشمش میفته کوچکترین خطایی که بزرگترش رو از کس دیگه دیده بخشیده دیگه اینو نمیبخشه. بابا چی شد آخه؟ چیزی نشده. این به من میدونی برگشت چی گفت؟ خب بابا حالا چی گفته؟ بدترش رو 1000 تا از دوستات بهت میگن طوریش نه. من از این انتظار ندارم. ما با عشق شروع کردیم. من از این انتظار ندارم. ما با عشق شروع کردیم. خب همه این نوسانات موجب میشه که اون عشق موهوم و خیالی مخدوش بشه. عشق موهوم و خیالی مخدوش شد کینه و نفرت شروع میشه. سر چی؟ سر چیزایی خیلی ساده که شما بزرگترش رو از رفقای خودتون میبینید اما کینه پیدا نمیکنید. چرا از اول یه ادعای زیادی کردی که بد زمین بخوری؟ اصلا زندگی جای عشق به اون معنا. به عشق چیه؟ گفت گر از درت برانی ور نزد خود بخوانی رو کن به هر که خواهی گل پشت و رو نداره. این یعنی عشق در ادبیات فارسی. این یعنی عشق. هیچ خانومی حاضره به شوهرش بگه رو کن به هر که خواهی گل پشت رو نداره؟ تو غلط میکنی. رو کنی به هر که خواهی چه بساطیه. پس دیگه اینجا اسم عشق به کار نبرید عزیز من. چرا خالی میبندید؟ آثار عشق رو میخوای، لوازم عشق رو تابعش نیستی. یا آقا به خانوم بگه میتونه بگه اینو. چرا اون بیت اول رو میتونه بگه گر از درت برانی ور نزد خود بخوانی گل پشت رو ندارد. رو کن به هر که خواهی. تو خیلی بیجا میکنی رو کنی به هر که خواهی. چه حرفیه؟ یا مثلا به تیغم گر زند دستش نگیرم وگر تیرم زند منت پذیرم. یعنی هر چی به من فوش بده من عاشقشم. نه فوش بده بی خود میکنه. فوش بده من این همه دوستش دارم چرا فوش بده؟ ببینید عشق به معنای محبتی که انسان خودش رو هم به خاطر او دوست داشته باشه بین انسان و خداست. من زیاد شما رو معطل نکنم. در خونه اهل بیت هم ما میگیم چون شما نزدیکترین کس به خدا هستید ما با شما این رابطه عاشقانه رو داریم. تو زیاد جامعه هست اصلا تعارف نداریم. شما میری حرم امام رضا اینو میگی به امام رضا فداش بشم. جواب محبت عاشقانه هیچ انسانی رو هیچ کس تو زمین نمیتونه بده. جواب محبت عاشقانه هیچ انسانی رو هیچ کس تو زمین نمیتونه. شما میبینید توی غرب جهان آزاد از نظر عشق و ترانه‌های عاشقی و هر نوع ابراز محبتی گازشو گرفتن تا آخر رفتن بدون مرزهای حقوقی. هر کی به هر کی علاقه‌مند شد. خب نتیجهش چی شد؟ آیا زندگی‌های عاشقانه رونق گرفت؟ آیا عواطف بین زن و مرد افزایش پیدا کرد؟ روز به روز در غرب عواطف بین زن و مرد کاهش پیدا میکنه. به حدی که زن و مردی که حتی نیاز غریزی به هم دیگه دارن میگن آقا نیاز تو برآورده کن برو. گیر دادی برای چی؟ تو هم مثل یه آدم احساساتی هستی، قاطی هستی. دیگه همدیگه رو نمیتونن تحمل کنن. عشق هم که میبینید درست میکنن تو فیلم ها دقت کنید. مثلا یکی از مشهورترین فیلم ها تایتانیک. بله مضمون عشقی عالی پرداخته بود بهش. خب میدونید چرا موفق بود؟ برای اینکه کشتی رو شکست و یکی از اونا رو فرستاد تو دریا غرق شدن. اگه ادامه پیدا میکرد زندگیشون مثل همه این دعواها یه ماه بعد تو دادگاه طلاق اینا رو ما زیارت میکردیم. سرشو بکن زیر آب که این عشق بمونه. و الا عشق تو دنیا پاسخ داده نمیشه. بله یه محبت معقول که نتیجهش فداکاری بشه، نتیجهش ایثار و از خودگذشتگی بشه،
نتیجهش لذت باشه، نتیجهش آرامش باشه، لتسکنوا الیها، اینا هست. و الا عشق تو دنیا پاسخ داده نمیشه.